معاون رئیس جمهور آمریکا روز 17 فوریه گفت مذاکرات ایالات متحده با ایران از بعض جهات خوب گذشت و دو طرف برای ادامه گفتگو راضی شدند. جی دی ونس به تلویزیون فاکس نیوز گفت پرزیدنت دونالد ترامپ تلاش دارد سازش به دست آید چون ایران نباید سلاح هسته‌ای داشته باشد. در همین حال عباس عراقچی وزیر کارهای خارجه ایران میگوید جانب‌ها به سر شیوه مذاکرات راضی شدند اما این معنای نزدیک شدن به سازش نهایی را ندارد. روزنه نوی باز شد که در دایره آن ما دور دویم مذاکرات را با آمریکایی ها در ژنو برگزار کردیم. ما امیدواریم که در این مذاکرات راه حل استوار به دست می آید که می تواند به منفعت جانب ها و منطقه خدمت کند. گفتگوی استیو ویتکوف فرستاده ویژه پرزیدنت آمریکا و جرد کوشنر داماد رئیس جمهور دونالد ترامپ با عباس عراقچی با میانروی عمان برگزار شد. بدر البوسیدی وزیر کارهای خارجه عمان در یک نوشته‌اش در شبکه اجتماعی گفت هنوز کار بسیاری حل نشده مانده است ولی ایران و آمریکا با نقشه مشخص نشست را ترک می‌کنند. یک منصبدار ایالات متحده گفت برای کمتر کردن فاصله‌ها در مذاکرات ایران دوام 2 هفته آینده پیشنهادهای مفصل ارائه می‌کند. در حالی که دونالد ترامپ دیگر کردن نظام را در ایران راه بهترین می‌داند، علی خامنه‌ای رهبر عالی ایران می‌گوید کوشش‌های واشنگتن برای سرنگون کردن جمهوری اسلامی کامیاب نخواهد شد. آمریکا تلاش کرده است که در مذاکرات ژنو موضوع توانایی موشکی ایران نیز بحث شود. مقام‌های ایرانی گفتند در عوض از بین بردن تحریم‌ها تنها درباره برنامه هسته‌ای گفتگو می‌کنند. حکومت ایران پورا دست کشیدن از غنیسازی اوران و گفتگو بر سر برنامه موشکی را نپذیرفته است.